بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، دوستان و یاران عزیز، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. در برنامه گذشته ما در مورد آداب عبادت روزه صحبت هایی کردیم و رسیدیم به اینکه بعضی از عبادت ها یعنی باید انسان رعایت بکنه، که آخریش این بود که نیت داشتن از شب برای شخص روزه دار. یکی دیگر از آداب عبادت زیاده روی نکردن در خوردن سحری. انسان مسلمان سعی بکنه، چون هدف عبادت هست نه خوردن و نوشیدن و اینها، سعی بکنه زیاده روی در خوردن و آشامیدن نکنه به صورتی که دیگه باعث اذیت آزار خودش بشه و باعث بشه که انسان دچار بیماری بشه. بعضی از خوردن ها هست که واقعا به انسان ضرر جانی میرسونه و انسان رو بیمار میکنه و باعث میشه که دیگه تاب و توان بلند شدن هم نداشته باشه. و این منافی با حکمت روزه هم هست. و روزه، چون هدف از روزه اینه که انسان با گرسنگی، با تشنگی دست و پنجه نرم بکنه و خودش رو عادت بده بر تشنگی و گرسنگی. حالا اگر انسانی بیاد که در سحری شکمش رو پر بکنه و تا اینکه دیگه هیچ احساس گرسنگی و تشنگی اصلا بهش دست نده. هدف اینه که ما سحری بخوریم که بتوانیم در روز رمضان بتونیم روزه بگیریم، نه اینکه شکم خود رو طوری پر کنیم که اصلا دیگه نفس کشیدن هم برامون دشوار باشه. و چنان که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند به حسب ابن آدم لقیمات یقمن صلبا، یعنی بنی آدم کافیشه که چند لقمه بخوره تا اینکه کمرش رو نگه داره، یعنی اینکه توانایی رفتن و توانایی ایستادن داشته باشه، قدرت راه رفتن داشته باشه. یعنی این لقمه هایی باشه که او رو سر پا نگه داره، نه اینکه مثل تانکر بیاد پر بکنه تا جایی که جا داره دیگه هیچ جا برای هیچی نذاره. در دنباله حدیث رسول الله میفرمایند فإن کان ولا بد، حالا میگه اگر دیگه ضروری تر بود، بیشتر لازم بود که از چند لقمه بیشتر بخوره، فثلث لطعامه و ثلث لشرابه و ثلث للهوا، دیگه 1/3 برای غذا، 1/3 برای آب، 1/3 برای تنفس، یعنی جا داشته باشه که انسان نفس بکشه، نه اینکه دیگه از غذا دست کشیدی دیگه حالا توان بلند شدن هم نداری، از بس که خوردی و پر شدی دیگه نمیتونی بلندم بشی. اینطوری نباشه. پس ما هدف اینه که انسان مسلمان چند لقمه بخوره که بتونه توانایی روزه گرفتن رو داشته باشه و در روز رمضان با نشاط باشه. چون انسانی که پرخوری میکنه خب نهایتاً سست میشه. سست که شد و غذا که خورد خوابش میگیره. حالا خیلی هستن که دیگه میخوابن تا سر ظهر، مثلا بلندم نمیشه. پس این گونه نباشه. این یکی دیگر از آداب عبادته که عدم پرخوری در سحری خوردن یا عدم زیاده روی در سحری خوردن. از دیگر آداب روزه، انسان مسلمان باید اعضای خودش و جوارح خودش رو در هنگام روزه‌داری حفظ بکنه. یعنی چی؟ یعنی شما وقتی که روزه هستید سعی کنید که چشم خود رو
از نگاه کردن به حرام باز دارید. زبان خود رو از غیبت کردن و تهمت زدن و نمامی کردن باز بدارید. گوش خود رو از شنیدن حرفای نابجا و نادرست باز بدارید. دست و پای خود رو از رفتن به سوی حرام و انجام دادن کار حرام باز دارید. اینو بهش میگن حفظ جوارح. تمام جوارح و اعضای خودت رو حفظ بکنی. خصوصا چشم که خیلی خطرناکه. پس وظیفه انسان مسلمانه که چشمش رو از نگاه کردن به محرمات باز بدارد. خصوصا این دور زمونه که دیگه بی‌حجابی و بدحجابی دیگه زیاده از حد هست در کشورهای اسلامی و فتنه هم زیاد. پس وظیفه انسان مسلمان اینه که چشمش رو از محرمات باز دارد تا اینکه حکمت روزه که تقوا، رسیدن به تقوا هست، حاصل بشه. حالا اگر کسی در ماه مبارک رمضان از خوردن و آشامیدن دست کشید ولی جوارح خودش رو، اعضای خودش رو از حرام و از اینها باز نداشت، پس این شخص حکمت روزه را نفهمیده. و مقصود رسول الله صلی الله علیه و سلم از حدیث هم اینه که رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع. رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع. بسیاری از روزه‌داران هستند، چه بسا روزه‌دارانی هستند که از روزه چیزی نصیبشون نمی شود مگر گرسنگی. جز گرسنگی چیزی دیگری حاصل نمیشه براشون. یعنی دیگه ثوابی نداره، چون جوارحش و اعضاش رو از محرمات باز نداشته. پس این شخص ثواب روزه خودش رو از بین برده. هدف اصلی که مقصد از اون روزه بوده اینها رو برباد داده. تقوا و پرهیزگاری نرسیده، چون دست از کارهای نادرست نکشیده. پس انسان مسلمان باید چشم خود رو از حرام باز بدارد و همچنین زبان خودش رو از غیبت و نمامی کردن و شهادت زور اینها باز بدارد. باز رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح میفرمایند که من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس لله حاجة فی ان یدع طعامه و شرابه. این خیلی واضحه دیگه. من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس لله حاجة فی ان یدع طعامه و شرابه. میگه کسی که، حالا هر انسانی که گفتار زور، شهادت زور یعنی شهادت ناحق. شما کسی کار ناحقی انجام داده، ظلم میکرده، ستم میکرده، حق دیگری رو ضایع کرده، میاد شهادت زور میدید، به ناحق شهادت میدید، میگید بله این زمین مال فلانی بوده، این آقا غصب کرده، میاد شهادت میدید برای به نفع اون شخص، میگید بله زمین مال این بوده، در حالی که زمین مال این نبوده. و شما هم خودتون 100% هم میفهمید که زمین مال این آقا نبوده، بلکه این آقا غصب کرده، ظلم کرده. شما میاد شهادت میدید، میگید نه مال خودشه. این شهادت زور، این قول زوره. زور گفتن، شهادت زور دادن. پیامبر صلی الله علیه و آله من لم یدع قول زور، هر کسی که گفتار زور، شهادت زور رها نسازد و العمل به و عمل به اون رو ترک نکنه، فلیس لله حاجة فی ان یدع طعامه و شرابه. میگه خداوند نیازی نداره که این شخص بیاد دیگه دست از خوردن آشامیدن بکشه. روزه این نیست که فقط شما نخورید و نیاشامید، فقط بیاید نخورید و نیاشامید، هر کاری دیگری دلتون میخواد انجام بدید. نه، این روزه نیست. روزه اینه که انسان کل اعضای بدنش، تمام جوارحش از افتادن در حرام باز بدارد، رو جلوشو بگیره، نذاره که این جسم در کار حرام بیفتد، کنترلش میکنه. شما
صاحب این و اختیاردار این جسم هستید و شمایید که باید این رو کنترل بکنید. نفس انسان، درست ان النفس لاماره بالسوء، نفس انسان رو به کارهای بد وامی دارد، امر میکنه. ولی انسان مسلمان باید با تقوا، با خشوع و خضوع خودش، با خدا ترسی خودش این رو کنترل بکنه، مهارش بکنه. میگن که نفس انسان مانند یک اسب یا مانند یک سواری است و خود انسان مانند سوارکاره. اگر این انسان مهارت در سوارکاری داشته باشه، میتونه این حیوانش رو کنترل بکنه، این مرکبش رو کنترل بکنه. اون سواریش یعنی یا اون اسبش نمیتونه او رو بندازه از پشت خودش، چون این اسب، این سوارکار ماهری است، میتونه هر لحظه اون رو خوب کنترل بکنه. پس بسته به مهارت انسان و تقوای انسان داره خودش. هر چقدر تقوای شما بیشتر باشه، شما میتونید بر نفس خودت کنترل داشته باشی. مانند سوارکاری که هر چقدر مهارتش بیشتر باشه، میتونه راحت بر اون مرکبش سوار بشه و اونو کنترل بکنه. حالا اگر اون سوارکار ماهر نباشه، مهارت نداشته باشه در سوارکاری، به مجردی که سوار بر مرکبش شد یا بر اسب سوار شد، فوراً او رو زمین میندازه. نفس انسان هم همین گونه است. مادامی که انسان مهارت در کنترل نفس نداشته باشه، نفس او بر او غلبه میکنه و او رو میندازه زمین. پس ما باید سعی بکنیم تا جایی که میتونیم توانایی و قدرت کنترل نفس خود رو داشته باشیم و این هم با فقط تقوا و خدا ترسی امکان داره که انسان بر نفس خودش چیره بشه و اونو کنترل بکنه. پس انسان مسلمان سعی بکنه با خدا ترسی، با تقوا بتونه این نفس اماره رو کنترل بکنه و شهادت زور و عمل به اون و اینها رو رها بسازد. از دیگر آداب عبادت روزه، تحلم یا حلم و بردباری داشتن. حلم و بردباری یعنی انسان صبور باشه، حلم داشته باشه، حلیم باشه، بردبار باشه، صبور باشه و اگر کسی به شما بدی کرد، شما مثل اونو جواب ندید، بلکه صبر کنید، تحمل داشته باشید، بردباری از خود نشون بدید و نفس خودت رو کنترل بکنید. ما گفتیم که انسان باید طوری باشه که سوار بر نفس خودش باشه و نفس خودش رو دم به دم کنترل بکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند اذا كان يوم صوم احدكم فلا يرفث ولا يجهل فإن امرؤ شاتمه او قاتله فليقل اني صائم اني صائم. و با صوت بلند و با صدای بلند میگه اگر روزداری یکی از شما بود و در اون روز فلا یرفث ولا یجهل، انسان هیچ کار خلاف شرعی رو انجام نمیده، کار نادرستی انجام نمیده، ولا یجهل و کارهایی که از روی جهالت و نادانی باشه یا کارهای خلاف شرع باشه انجام نده. فإن امرؤ شاتمه، اگر شخصی اومد و به او دشنام و ناسزا گفت یا با او درگیر شد، جنگ و دعوا کرد، او قاتله فلیقل انی صائم انی صائم، چنین شخصی باید به اون طرف مقابل بگه من روزه دارم. با این گفتارت شما میتونید اون خشم و غضب طرف و اون جهالت و نادانی طرف رو کنترل بکنید. شما مقابله به مثل نکنید. اگر
کسی به شما ناسزا و فحش و بد و بیرا گفت، شما جوابی رو ندید، بلکه بگید من روزه دارم، من روزه دار هستم، و با صدای بلندم میگی که طرف بشنوه. و با این گفتار نفس خودش رو به نفس خودش یادآور میشه که روزه داره، و به طرفم میفهمونه که روزه دار هست. تا این طرف مقابل هم یه خورده وقتی بهش میگی من روزه دارم، خلاصه خودش خجالت میکشه و تحملش ممکنه بیشتر بشه، و اگر از شما بدی سرزده، او دیگه بدی را با بدی جواب نمیده. به خاطر همین روزه داری. ولی امروزه متاسفانه معیارها جابجا شده، عوض شده. میبینیم که خیلی هستن که بد اخلاق میشن، بد خلق میشن، بد رفتار میشن، به این و اون فحش و ناسزا و بد و بیرا میگن. بعدم میگه که خب ببخش من روزه هستم، به خاطر این مثلا اعصابم خراب شد. این که نشده. اگر شما روزه داری که باید تحمل داشته باشی و دست به چنین کارهایی نزنی. ولی متاسفانه امروزه برعکس شده. مردم فحش و بد و بیرا و ناسزا میگن و حرکاتهای ناجور میکنن، بعد من روزه دار هستم. و برای کارهای نادرست خودش یعنی میاد متوسل میشه به این که حالا روزه دار است، برای همین این کارها از او سر میزنه. انگاری که روزه یک مبرری است برای فحش دادن و بد و بیرا گفتن و لعنت کردن. این چنین چیزی نیست. معیارها خیلی عوض شده الان، در حالی که در زمان رسول خدا صلی الله علیه و سلم رسول الله به ما امر کرده که شما بگید اگر کسی با شما جنگ و دعوا کرد، ناسزا گفت، بد و بیرا گفت، بگی من روزه دارم. نه اینکه شما خودت بد و بیرا و بگی، ناسزا بگی به طرف مقابل، فحش و بد و بیرا هر چیز در رو بگی، بعد بگی ببخش من روزه دارم، برای همین دیگه اعصابم خراب شد، این حرفا رو زدم. کجاست پس تقوا؟ کجاست خدا ترسی؟ کجاست؟ چون حکمت از روزه اینه که لعلکم تتقون، به درجه تقوا انسان برسه، نه به درجه فحش و ناسزا و بد و بیرا. که پس این نشد روزه. چون روزه هدفش اینه که انسان رو به تقوا و خدا ترسی نزدیک بکنه، نه اینکه باعث بشه شما دیگه همه چی رو کنار بذارید و روزه رو دستمزد قرار بدید برای فحش و بد و بیرا گفتن به مردم. نه، ان شاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که روزه باعث بشه که انسان رو از کارهای بد و نادرست باز بدارد. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر، همه شما یاران رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.